ادامه خبرها از سیمای آزادی، تلویزیون ملی ایران. متخصصین کشورهای 5 به علاوه 1 بر رژیم آخوندی بعد از ظهر امروز دور بعدی گفتگوها پیرامون نحوه کنترل برنامه اتمی رژیم را در وین آغاز کردند. در این گفتگوها که 2 روز به طول می انجامد، اساس موازین اجرایی قرارداد اتمی ژنو بین رژیم آخوندی و کشورهای 5 به علاوه 1 مورد بحث قرار می گیرد و آغاز منجمد کردن فعالیت‌های اتمی رژیم ایران به طور رسمی مشخص خواهد شد. در همین حال، یوهیا آمانو، مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفت این سازمان خودش را برای اجرای بازرسی‌ها آماده می‌کند. با بازرسان حاضر در ایران، تقریباً به طور 24 ساعته، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نقش قاطعی در تضمین اجرای تعهدات رژیم ایران ایفا می‌کند. آمانو افزود، ما آماده هستیم تا موازین بازرسی ها را به کار ببندیم. دیوید آلبرایت و آندر استریکر از انستیتوی علوم و امنیت بین المللی می گویند وقتی توافق نهایی به امضا خواهد رسید که رژیم ایران نگرانی های آژانس را در مورد برنامه اتمی خود برطرف سازد. امیر ترکی الفیصل، مدیر سابق اطلاعات عربستان سعودی، خواستار توقف دخالت رژیم ایران در کشورهای عربی منطقه شد. وی طی سخنانی در سمینار منامه پایتخت بحرین گفت به رغم اینکه رژیم ایران طی 2 ماه گذشته به ما لبخند میزند، ولی هنوز دخالت‌های مستقیم این رژیم در امور عربی از بحرین تا فلسطین ادامه دارد. روزنامه الشرق الاوسط فارساخت در حمله به وزارت دفاع یمن از مواد منفجره ساخت رژیم ایران استفاده شده است. در گزارش کمیته تحقیق که توسط رئیس جمهور یمن تنظیم شده آمده است، بیشتر مواد به کار گرفته شده در انفجار با موادی که از کشتی توقیف شده تسلیحاتی رژیم ایران ضبط شده مطابقت می کند. در حمله به وزارت دفاع یمن که روز پنجشنبه به وقوع پیوست، حداقل 27 تن کشته و بیش از 30 تن مجروح شدند. 53 تن از اعضای مجلس ارتجاء به جواد ظریف به خاطر اظهارات اخیرش در مورد آمریکا هشدار دادند. آنها در تذکری رسمی با امضای خود نوشتند جواد ظریف در دانشگاه تهران عنوان کرده است آیا آمریکا که می تواند با یک بمب تمام سیستم دفاعی ما را از کار بیاندازد از سیستم دفاعی ما می ترسد؟ این جمله ظریف مورد سوء استفاده رسانه های بیگانه قرار گرفته و آن را نشانه توان واقعی دفاعی ایران دانستند. آخوند مصلحی، وزیر اطلاعات سابق رژیم، نیز با حمله به ظریف گفته است تو غلط می کنی. شما که از توان دفاعی کشور خبر نداری و مسیر اصلی انقلاب و در مسیر اصلی انقلاب نیستی، چگونه به خود اجازه می دهی چنین اظهاراتی بگویی؟ با چند خبر از تحولات عراق اخبار این ساعت را ادامه می دهیم. تلویزیون بابلیه به نقل از شاهدان گزارش داد یک نیروی مشترک از نیروهای ویژه مالکی موسوم به سوات و پلیس واکنش سری به خانه شیخ فاخر الطائی، یکی از ائمه و خطبای فلوجه، یورش بردند و بعد از اینکه شیخ را نیافتند وسایل خانه را به هم ریختند و درها را شکستند. این یورش بعد از آن صورت گرفت که کنفرانس شیوخ عشایر استان الانبار خواستار ممانعت از هر گونه دستگیری توسط نیروهای سوات شدند. جنبش مردمی در عراق از بانکیمون، دبیرکل سازمان ملل متحد، خواستار برگزاری یک نشست فوق‌العاده سازمان ملل درباره تجاوزاتی شد که شبه نظامیان مالکی علیه مردم عراق انجام می‌دهند. عبدالرزاق الشمری، مسئول روابط خارجی جنبش مردمی عراق، همچنین به برگزاری اجلاس سازمان ملل متحد برای بررسی نقض حقوق بشر در عراق فراخوان داد. دکتر محمد طه همدون، سخنگوی جنبش مردم عراق، درباره اقدامات شبه نظامیان وابسته به مالکی علیه اهل سنت به تلویزیون بغداد گفت
امروز کشتار اهل تسنن و سمبولها و نمایندگانشان ادامه دارد. امروز هر کس که برای حق بیرون بیاید و مظلومیت اینها را فریاد بزند کشته می شود. ما از این راه دست نخواهیم کشید. امروز همچنان که در فلوجه و سامرا دیده اید، جوانان پارچه‌ای بر سرشان بستند که بر روی آن نوشته شده رهبران آینده. یعنی اگر رهبران فعلی جنبش مردم عراق هم کشته شوند، این جوانان جایگزین آنها خواهند شد و خیزش مردم به یاری خدا به پیش می رود. اخباری از تحولات قیام مردم سوریه. به گفته منابع اپوزیسیون، رزمندگان ارتش آزادی در حومه شرقی دمشق 7 فروند زرهی اسد را منهدم کردند. در قوطه شرقی دمشق نیز بعد از کمینی که رزمندگان برای شبه نظامیان عراقی وابسته مالکی گذاشتند، 50 نفر از آنها را به هلاکت رساندند. همچنین یکانهای ارتش آزادی در اطراف شهر بابیله به مراکز تجمع حزب شیطان و شبه نظامیان عراقی وابسته مالکی با خمپاره تهاجم کردند و تلفات سنگینی به آنها وارد ساختند. در حومه حلب نظامیان اسد که قصد داشتند از سمت منطقه المداجن به سوی مواضع ارتش آزادی پیشروی کنند، با آتش رزمندگان متوقف شدند و 60 تن از آنها به هلاکت رسیدند یا به اسارت درآمدند. همچنین رزمندگان موضع شیخ سعید در حومه حلب را به طور کامل تسخیر کردند و بعد از تصرف پل شیخ سعید، جاده مواصلاتی اسد را به کنترل خود درآوردند. در این تهاجمات دو کارخانه با تعداد زیادی از ساختمان‌های محل استقرار نظامیان اسد به تصرف یکانهای ارتش آزادی درآمد. رزمندگان ارتش آزادی در حومه دمشق یک هواپیمای شناسایی بدون سرنشین اسد را با سلاح سبک سرنگون کردند. در واکنش به پیشروی‌های ارتش آزادی، اسد با مستقر کردن توپخانه در دانشکده جنگ محله‌های هومس را زیر آتشباری قرار داد. هواپیماهای جنگی اسد نیز روستاهای دوار و دارالکبیره در این استان را هدف بمباران قرار داد که در اثر آن تعدادی از غیرنظامیان کشته شدند. در منطقه فتاح در شهر نبک، شبه نظامیان عراقی وابسته به مالکی 44 غیر نظامی را که در میان آنها زنان و کودکان نیز وجود داشتند کشتار کردند. این جنایت تکان دهنده تکرار جنایت ضد بشری آنها در دو روز پیش است که یک خانواده را سر بریدند و سپس آنها را آتش زدند. جنایتکاران اعزامی حکومت عراق 7 کودک را در مقابل والدینشان با شلیک گلوله اعدام کردند و آنها را به شهر یبروت فرستادند تا به این وسیله به ساکنان این شهر هشدار دهند. تمامی مناطق قلمون به ویژه شهرک نبک و معلوله در زیر آتشباری توپخانه اسد قرار دارد و همزمان بمباران هوایی می شود. تعداد غیر نظامیانی که در 24 ساعت گذشته توسط اسد کشتار شدند نزدیک به 100 نفرند که اغلب آنها زنان و کودکانی هستند که به پناهگاه رفته بودند. به گزارش خبرگزاری فرانسه، یک فرمانده ارشد حزب الشیطان که مشغول کمک به نیروهای سوریه بود، روز یک شنبه در سوریه به هلاکت رسید. این خبر توسط حزب الشیطان نیز تایید شده است. این خبرگزاری به نقل از یک منبع لبنانی گفت علی حسین بزی، یک فرمانده بلندپایه نظامی حزب الشیطان، در یک منطقه جنگی در سوریه به هلاکت رسید. در این حال ساکنان جنوب لبنان گفتند دو تن دیگر از شبه نظامیان حزب الشیطان به نامهای علی صالح و قاسم قلموش نیز در نبردهای روز یکشنبه سوریه در دم به هلاکت رسیدند. در همین زمان منابع میگویند 50 نفر از عناصر شبه نظامیان حزب الشیطان و تیپ ضد ابوالفضل عباس در حومه دمشق و به طور مشخص در منطقه زینبیه کشته شدند. در پی اجماع بین المللی و تأکید ارتش آزادی سوریه بر لزوم برکناری بشار اسد در کنفرانس ژنو 2، سپاه پاسداران رژیم ولایت فقیه به حکومت سوریه توصیه کرد از شرکت در این کنفرانس خودداری کند. ارگان سپاه خامنه‌ای نوشت
سخنان کسانی که به نوعی در برگزاری ژنو دو دخیل هستند حاکی از آن است که قرار است توافقات ژنو یک مبنای مذاکرات ژنو دو قرار گیرد و یکی از مهمترین توافقات ژنو یک کنارگیری بشار اسد از قدرت است. اگر مقامات حکومت سوریه هوشمندانه موقعیت خود و تحولات پیرامون را بررسی کنند، به این نتیجه میرسند که به شرکت در ژنو دو نیاز ندارند. ارگان پاسداران ارتجاع با سرخوردگی از تحولات جاری میافزاید ژنو دو به دنبال آن است تا با زور و اجبار ساختار سیاسی و اجتماعی سوریه را برهم بزنند. این رسانه حکومتی درباره تحولات بهار عربی و قیام مردم سوریه با غیظ و کین نوشت: با دسیسه و راه انداختن یک جریان بسیار خشن و گذاشتن نام جعلی ادامه بهار عربی و حرکت مردمی به آن، فرصت سازی کردند تا به یکی از ارکان اصلی جبهه نظام در منطقه یعنی سوریه در حد براندازی و نابودی کامل ضربه بزنند. به آخرین خبر این ساعت توجه فرمایید. نخست وزیر تایلند مجلس نمایندگان این کشور را منحل کرد و اعلام کرد که برای بازگشت آرامش به کشور انتخابات زودرس برگزار خواهد کرد. با این حال رهبر اپوزیسیون گفت انحلال مجلس کافی نیست و به راهپیمایی خود تا ساختمان مرکزی دولت ادامه می‌دهد. به تاکید کرد من نمی‌خواهم خانواده شیناواترا بیش از این اینجا باشند. آنها باید کشور را ترک کنند. اعلام انحلال مجلس نمایندگان پس از آن صورت گرفت که هزاران مخالف در حرکتی که از آن با عنوان رویارویی نهایی یاد می شود علیه دولت به خیابانهای بانکوک آمدند. تظاهرات به قصد سرنگونی دولت به درگیری با پلیس انجامید. مخالفان نخست وزیر پیشین و برادر تبعیدی نخست وزیر کنونی را به اعمال نفوذ سیاسی متهم می کنند. بینندگان عزیز، به اتفاق همکارم این بخش خبری سیمای آزادی تلویزیون ملی ایران را به پایان می بریم. تا بخش بعدی خبر، خدا نگهدار.